Sumkadagi bir اومده. سلام علیکم و علیکم سلام. سلام علیکم دوستان و علیکم سلام. سلام سلام به همه و علیکم سلام. خوش آمدین همه کسا. چی رفتیم؟ خوش آمدم رحمت. کلیتا گرفتی جا؟ سلام علیکم سوزن تنجین بشکر. ساز خدا را شکر همه شما سوزن محکم که درجه بیبری. سلام لایک رحمت برای لایک. سلام علیکم برادران بخیر. و علیکم سلام. خوش آمدید. رحمت. سلام. مکتب برم همجا مشنیم. سلام و علیکم سلام. سلام چرا میزنی که گیره رحمت برای لایک. سازه نمک بسه خوبه. مکتب رای اینجا آدم بسیار بعد میم اینجا کمتر کنم شما. دوتا چون و هم خلال تنشون میتی آخه با یک تشه با کمتر بدتر شمایه نگه. سلام و علیکم سلام. خوش آمده. سازین دکانه ساز خدا را شکر همه شما سازین خوبه. آسیا جان سلام. ساز شکرانه الله خداوند ساز باشه. تاجیکستان چه شما گفتید؟
سلام جان. کالته چطورید؟ کالته هم بالا نشون میتیه کچ خیلی دانشه هشتم لایک رحمت برای سلام و علیکم سلام زمیره جون سلامتیت خوبه سازین همه کسا جمعکت اومدیم جیب سلام سازین دختر همه کسا خوبین و علیکم سلام پک زمیره نهم لایک رحمت سیجون برای لایک ساز رحمت خودتون چخلت میکرد ساز ما خدا را شکر رحمت گشتیم همجوده نهم لایک دستی خاموش بکن دخترش سبینه جون ساز خوب سلامتی و مغز رحمت به جوش میچخه لایخا یایتون 11 لایک السلام علیکم و همگیتون و علیکم سلام خوش آمده به جون شفاعت سوزن خوبه رحمت برای لایکاتون مساز رحمت چکردین چی حال دارین شکرانه خدا گشتیم راجع کچلی کجا ما کنچو استالا کدا بشین سلام علیکم سوزن خوبین و علیکم سلام خوشتون دادم صبر دیگه سونکارم جمعون ما کجا برام بشینم به استالا هاشم سونکارم میگیرم برای چه کچلی سلام شفاعت سوزی خوبی خوش باشین جونیا پش رحمت خوب مغز گشتیم وطنی مردم وطن گفته همه شب خیر سلامتی باشه انشالله همش نقص شفا جان شفاعت رحمت برای دستگیری و سلامت باشین واسه جون میدونم که صورتکی جان خوش باشین من برای کرسی زنده باشین اینجا کرسی باشین استورا کسب کدگیان که نمیشه شده نمیتونین لایک نام موندم هیچ گم نداره استولا کدا بشین گفتم که تربوز ترشه زمیره رو ولیش برای تربوز دیگه لایک هم خودش برآمده که تربوز قیمت رو خیر همین بود است شرگی زندگی که همین خدا دکتر آودش Erzurum kısmı خودتون نشون تین
ممکن نیست تو که خود من نشون دادم. چرا نشون دادی خواهم مکتب می ها مکتب داریم این روز بپسنیکی بود صنف 11 اینجور هم که فصل کدگی بودن سری ما آمده بودیم پراگولکا و وای نکردیم افیر نکرده بودم این همین تربوز اسکوبا باور کنید تروش مزه نداره ها تربوزشون ابشه مزه نداره پجنش فاده همین روز دینم بده یک تا گرفتیم اگر باور کن و ابشه مزهش رنگ بودرینگ مزه نداره اینجا همه چیزوش به مزه همین سیبوش کمتر مزهش نخسته ها طرفای مزه نکیم طرفای شما در مزه تولدتون چنده؟ تولد کی را میگویم؟ من رفته سبوش ما 88 با هیچ که ترش نهوارم بهترین خدا نگهبانتون زنده باشین آقا رحمت من در وطن تربوز واقعا دوست نمیدونم تربوز من خدمت تربوز سمیره من کم در کرد دارم بخشیش محل روی نایدمی کرد نشویم کرد نبینیم خربوزه را سخت نغز میبینم مرم تربوز او قنه خربوزه را عجلش کمی خندالا خربوزه دوست میدارم هم خیلی قد تربوزه نیو انا خواهرم خربوزه و باید نغز نمیبینه و نمی چی را بگیم هندالا بسیار باید تربوزه سلامت باشین شفتال خوری سلام سوزن در جمع سلامتان خوبه این شفتالی دنیا اومده که تربوزه چه میکنین دیگه تو از گفتن نمیخورم من شفا میتیم دلم صدا بود برو اومدم ها فهمو سلام دختر سوزن همه کسا ساز خدا را شکر همه شما سوزن اویله بپا جان شفتال گجوب راست گفته لیکن تربوز زیاد خوش باشه شفتال گفتست منظم لای رحمت برای لایکاتون سابش کجاست یا کل داشتم ها آدی ساز نشناسی یا جانا لیچینی که دستینالیا سعید سلام گفتست زمیره به شفاعت فایده دورت تربوز آسیا جان خوش آمدین بنت اینجین فرزند خوب هستن آسیا جان شفاعت خدا خوبین آسیا جان زمیره پاستا دوگانه هم مکسه خوبین بچه مایل روی کاراتو نکنین ما ساز خدا را شکر لباس کتو نباشین
غمتون نمیتی کسی tak زحمت کسی زمینه تربیز دروش میخواه 16 ماه رحمت برای لایک کدوم خدا به شکر ناز شما هست بله پروستا باید کدام در یک روز کسی دیگه میخنده زمینه ها خانه تو میکند این شفتالو با اومده که آسیا شفتالو فصل آورده یک جای اپای اویلوی جان سوزین خوبه این جانو سفیری دارم همین کو سفیری همین نگاه کرد کو بتونه همه کار سلام علیکم پجان و علیکم سلام خوش آمدین دادر جان سوزن سلامتون خوبه اویلوی سلام برای لباسشویی خربوزه خندلاکم پروستا رو شکر نه الله سوز شما سوزین سوز خدا رو شکر آمد نه از منت میرن چی؟ ها پیش شفا درست میگی لباسا رو شوش لباس بودن که غم نتینی لباس شویم به حضور لباس را آخه غم تو نمیتین لباس همه سازن خواهر لباس شوش کنه کسی راستا خواهر جان ماشین کنم برین کانالتون چند آدم داره ای مرا میگه 1400 به فکرم خواهرم دوستانشون چه خیلی علوی خوبه فرزند خوبه در اومدم به جون یک دستگیری میشه زمیرش نه از اومدم به جون نگیریش زیاسی جون نگه جنیم یک جنیم همسایه چه میگه زمیره کجا شده نمیدونم جای زمیره کن روسا کیسه میگه مهمان اینا و کلید تیم کن بله من هم در یک جا کار میکنم مشکل ازدور لباس شوید همینجا دارم دست نه جا خدا ساز باشه میگم
هوش بزرگ شد. یکون کانال خراب نیست یا کانال مفروشیه نمیدونم آخه همینجا چون کانال دارن کانال خودشونو به چرا وای کردن نتونستی سیستم پیش برده حالا استفاده میبرم که پجون شفاعت زمیر جان مرا نمیگیری میگه ها راست پیش شفاعت دستم راست منم نیست که جشن نیست هجا نصیب خبر میگیرم یک دو روز نیستم دم جانم سؤال میدگی آدم هست میدونم پیزا میره راست خواهر خبر جان چی گفته نمیدونم صورت فیردانه درد چشم پیش شفاعت میگن سلام و علیکم سلام سازی دوشکا سلامتیت خوبه خوش آمدی همه فرمان بورسه میگیدن ساز پجان ساز باشه افتوان گابون تو باشه 19 لایک رحمت ولی برای لایک اونجا دبون رحمت ساز девочка привет نگه هم دستات یک دو زمین چند سال شد درستی این شما میگم
Yorsam کنه دیلیوز تو ولی هم تمام نکردش تنه چون از دارم دخترش بیارن شفتالتون اگه Jak man libosشون استایل libosشو پره که شما دوره نخه یا بسم الله خوش آمدین صدای زرفشون در جان صدای سلامتی خوبه از داشت هست سلام علیکم با استان بجون بزی زرفشون خوش آمدی مگه زمیره بسیار جان ای پردا از سگ بیشتر زندگی موش دست تو نه بیشک سگ نست صدای زرفشون خوش آمدی در جان میگم همه جینیش فکرم چیده گمش از زمیره میگه سلام سازه سلام سازه شکران جان سلامتیت خوبه صدا جیندی فیدی نشتیمی زمیره بفرست شفاعتم پجاهش باشین سازه خوبین انشالله مایل همتون در پناه الله بکم میره نه پجان شفاعت ها مایل پجان شمارم در پناه خدا باشه خداوند نگهبانتون باشه مایل پجان با بیاین پجان شفاعت ازش نیست عزیزم میره را پروسته شکران برش رحمت جنیا پس صدای درخش مازش گریخت از تربوزی تربوز رفت کرد از فکرم درخشان سازی به درون میگه تروش بود خندیدم زمین خربازی تربوزی زمین خونه
متوجه. فهمه پجین شفاعت خیر روی نگن این کرکتون شین زرفشان تربوز آوردک تا زمیره بگیر. بله شفاعت خلا نظمونه شکران میریان رحمت افا جانگ خدا ناز کشتیم بدوی خداتون چخیر لایک هم اوندم دکنه رحمت برای لایک و شکران خدا سوز باش میگم ترمز شیرین ترمز شیرین باش میگم ترمز 24 لایک زمین خوش اومده سوزه سلامتون خوبه رحمت برای لایکتون خوبه سوزه نگه ساز خدا را شکر رحمت زمین رفتی ویس یوتیوب ترمزی تروش کتی مخته کرد شفتالو ایمو در رفت کاز این فقط ترمزی تروش دموده ترمز رنگی اگه ترمز رنگی سلام علیکم و علیکم سلام 26 لایک رحمت برای لایک و شما دین شکر خوبه ساز خدا را شکر رحمت سیبه جان شفتالو از سعید ها شفتالو و تربوزی تروشه ادمین که اپا خب کنی تربوزی رو گفتم بدون سلامتی چی خیلی دیگه پاپوگای سوزه ایشو پیشک ها سازه پاپوگای همین رو سر پاپوگای شنو والله چی زمیده رای هیچ ننگین السلام علیکم دخترها سوزه نغزه ساز خدا را شکر رحمت خوش اومده کشونه هنر و علیکم سلام سوسیه جان سلام علیکم سوزن خوبین و علیکم سلام نه کلشتان دادم خربوزه اگه خربوزه میاره آبازی داشت پاپوگای وندی اوه آبازی میدارن شکم کم بیچاره رو خیلی چرکین میشه و تنهاش آبازیش ندارونی درفشان لایک نیت کومیگه شما اگه میشین کیرا میگی فرا گفتیستی شما اگه میشین ای تاجیکستان از نکن تاجیکستان دانسته مسکو ده همین لباساش همین لباسش رو بگه سوار شما دستگیر کنه ها شما
سلام علیکم. و علیکم سلام. سلام و علیکم سلام. 27 لایک. رحمت داره لایک. چند سالایی می 88 aldım. 25 لایک. من رفتم. خدا حافظ. کجا رفتین؟ کار دارین؟ محل خیلی کارکاتو نبینیم با بیایین. ما همینجا دایما کنیم. افی رفته سه. عصر میخونم ها. شما در نو عصر شده ما عصر خوندم ما برو اومدم تا شما دارم بیرون و شما در خونه میدونیم شما کار نداره ما کار نمیکنم خونه شینه کار بری خونه را میکنم تموم که گفتم گرز ما در روی فیلم میگه شما کار نداره توبه 29 لایک. سلام علیکم و علیکم سلام رحمت برای لایکاتون من همینجا در پسوده شدستم محل پسوده تا بشه سلام و علیکم سلام خوشکا خوش ها فهمم معلوم ها گرفت فکر در کجا مونم السلام علیکم دو و علیکم سلام خوش آمدین کلوشتون دادم درخشانی کمیتر добрый апа جان یک تربوزی نیاز داره نه abone شین میگم میشم تو نه یک دیگر در abone شوین همه جای یک نمیده اونی سوچه دا کچیلی کلیسته تاجیکستان ساعت 21 و 28 ها السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم سلام خوش آمده سلام و علیکم سلام мода чанда мода 19 و 28 ساعت زمین تینجی سرست سیم لایک رحمت برای لایکو اپای dobry تربوزی تربوز خالی رفتی چی میگم کسی بنا شوان من میشم با 5 کانال افتیسه تربوزی بالا سلام و علیکم سلام نگینه جان سازه سلامتون خوش اومده ضرر شد زیده فشک تربوز بگی 100 ظرفشون تربوز شیرینک دوباره دفعه
من زکریپیت کنه نپا جون زکریپیت نمیتونم کده به خدا بعد این خیلی افیر ده چند کسا گفتم مگه ای خیلی نمیشه و زکریپیت کده خوش باشین جون مینکه شما سازن انشالله ساز خدا را شکر خواهر جان گشتیم هم جورا مایده ایروز گفتم یک افیر کنیم اگر زکریپیت میکردن تون بشخینم ای افیر هم زکریپیت کده نمیشه افیر که روی اکرام محکم ای که ای همون میگن زکریپیت کده میشه یکم برو خالی افیر نکدم فهمی زرفشان سازین میگه نگی نفتیسه میگه میشه ساز باشین رحمت میگه خواهر جان شما رو اختوانم همه وقت ساز باشین همین قدیمی شاید قشما نمیتونید چه کب نه نمیدون مخه همجا را گفتن اما جایی که کلوج میتی که توی همجا را و قدم نمیبره جایی و زکریپیت او دلی تو چی میبره خواهی تربوز پیش خدا ده سیب یکم لایک رحمت باره لایکم میگه منو رحمت شکنه خدا ناز گشتیم بعد دوی شما میگه نه هیچ گپ نه заблокирует میبرویه و با یک چیز دیگه همین ویش نبرومد انا ای دیگه تلفن بود رو میتونم زکریپیت کده بابا همین تلفن قطع افی رفته هم بگیره و با او تلفن دیگری درم تلفنمون سه تلفن هر سه تلفنمون یک اکانته بابا درم میتونم زکریپیت کده زرشان ای گمشا سر ناز باشین انشالله خدا نگهدار باشد انشالله ای بیتیم باشد نمیدونم اکا ای بیچیه کی نمیشه نمیدونم خب باشه سلام علیکم سوزن خوبین انشالله و علیکم سلام ساز خوب مختار شکرم از شما سوزن خوبین نه هم اساس رحمت شما خونه تون دادم میرسه من در خونه نیستم من بیرون برو مدگیم خونه مونی نه این همیشه میتونم پدیزیدم همی دوم ده تویست اینجا مکتب اومدگیم پروسته کمتر پراگول که بگردیم ده روز درست در روی خونه با کمتر گشتم در کارگو من روی مکتب اومدیم جای بیودم پیش خونه ده دستی که بلاشت که جا ندار اومدیم آوازی کودک بسیاره بعدیست اومدم سلام علیکم سلام خوش اومدین الحمدلله سوز رحمان با دویش داشتیم لاق چی به لاق کار نیسته بکار میگه خبر چه میگه ماندایش بچه ها ابنان بچه ها فرد آیود من برو اومده که تا چه خوی دسته سلام سازین و علیکم سلام سازین از اینجا در جان خوش آمده سلامتتون خوبه ما سازیم گشتیم هم جده
علیکم سلام، خوش اومدی. همانونه اینگی نه درونده میگه دوست مرم سوزون. علیکم سلام مازین جان. رحمت من سوز با این نزیم بده قریم میشم شدم. خیر من رفتم، خدا نگهبانتون باشد اینشا. با بیاین خرکجی رفته زمین آخه تربیز ترشید. تربیز ترشید نگاه تلامی شاخی نه موزیم تخندسته. مامشکا دا کی جاهای میکنه دا کاره چه دا جای کار شو تو چی می نویسی زمیره. انا زمیره ای تربوزی ترش همیتم اومخته کدی ایرم روی کدستای تربوزه و بچه. دلم تو میپسند فهمو میگه حالا خونه بریم نصیب بقید یا چمه زنگش بزنم برداره گم میزنیم برو دوست کسی ابونه شما من نمیشه لپنج کنه من در پاپوگایا نیشم. بله خونم برم نشون میدیم پاپوگایا از اینجا پاپوگایا خیلی مرون لاشم. سلام علیکم. و علیکم سلام. شما ده عایشه سازن سلامتی خوبه عایشه جان. چرا ملک رحمت برای لای. سلام علیکم. شما شوهر دارین؟ ها دارم. خوش اومدین عایشه. نه پاپوگای توبه نگه. شکرانه حالا مثلا گل فرزند خوبم ساز خدا را شکر رحمت داشته جان. همینجا برو اومدیم کمتر مکتب رفتیم راگول که کنیم بگیم روز در روز همین خونه ده با هوای تازه یک برویم گفتیم بعد قطی کودک برو اومدم و افیر کردم کمتر باشین همتون پیوشه خوش اومدین خوش باشین میگه. بسیار بنا شوه با 5 کانال میشه میگه. السلام علیکم. و علیکم سلام رسولتی خوش اومدین در جان.
Aeroportdayım Moskva geliyorum. Ha شما در کدام شهرین که؟ باشه شغل می فیلم میکنه میگه از اینجا بیا سر تبوش تو نمه هیچی نمیکنم زمیره جان سلام علیکم و علیکم سلام خوش اومدین السلام علیکم 35 لای همه کسا نغزین دستان ساز رحمت خوش اومدی زینب جان سازی سلامتیت خوبه اگه شده اونم شده یا و علیکم سلام رحمت ساز نه باشه نپا جان میگه شما چی نام داره بهوج ای بابا بشینم ما رو فایده نام دارم شما چی نام داری همه کسا سازه خوبین دیگه کده اما باشه دیگه کتی من محیدین نام دارم رحمت سازه بچه شما چی خیلی میگم سی و پنجم لایک دماندم پچون رحمت برای لایکو مینندار ترایش کنم پرسته بجان ما باشم زمین بجان چی ده؟ زمین دخترک سوره کن اما کسا سوزین خوبین میگه من خونه تریز استریچ کن ها فهمه خونه مرم بیانو خبه بشم که جای مسکو آمده شما بگه صفحه شدگیم که من نمیشم 5 کانال میگم کیه سلام علیکم درخشان مایل میرم فقط مدنه همین بابا جان چی ده؟ بهترین آیشه اپا جان وعلیکم سلام رسول باش داریم کو اکا میگه من مسکو دایم پیشی دادارم اومدم کجای مسکو دایش ما همین از اینجا من فراد میکنه نصیب انشالله همه подписчикора мehmон дават میکنه مسکو область крас район دور بوده خیلی ما مترو وایدایم التوفیاده بگونم از منیرونه میری زمیره جانا خیلی با بیو
سلام علیکم و علیکم سلام خوش آمدین. این بیو میری علیکم سلام. مهمان آمد جانم. بله خیلی میکرو چه مهمانا تا پژوازگیر با بیو 37 لایک رحمت برای بله تربیزی ترشک هیچ کس سلام اینا رو الک نگرفته خیلی مرفت سلام تونه الک گرفتم که شماده کدوم تونه فرقشی در بیرون میشنیم خودم میگم نزیمک مهمان ای سرد منو میگه کارست جان علیکم گفتیم اکا جان زمیده سلام مرم الک نگرفتن اپا جان ما گرفتم سلام تا الک صدای زرفشان بله طرف کن بله بله ایشا جان ایشا بخیر حاضیم تیمه تربیزه چکه بیادیم چکه بیادیم چکه دیوچکه چیه محمدی میگه سی و هشتم لایک سلام علیکم به همه و علیکم سلام خوش آمدین داجون تیمور احمد برای لایکو و علیکم دیوچکه دیوچکه که ساعت تو علیکم سلام که جان خوش آمدین دیگه حسین جان من آبونه شدم میگم شما شوهر دارین مرا گفتیستی دارم شوهر خدا بشکر شوهر دارم فرزند دارم بیعقلی سیف الله آبونه شدید من شدم محمد یک اختا نشون تینچی آخه ممکن نیست نشون دادن اگه جا نشون بتیم
ممكن میشناسم میگه ای خدا. Здравствуйте. من شدم اکا میگه راحت تو از اونجا بازی تو اینو میگه بیا سلام و علیکم سلام چرا فهمید خندید چی میگی جان بیا منم قهوه خواهم اکی جو میره خونه نا و همون خونه برومده صدقت ها نگرفتیم ده باشه مسیم که رقم منم قاکو Мне уже тошнит. почему Слишком все количество кат. خیلی نکه دیگه тогда قاچلی کنیم کو یکم سیلکمو نمیگم لابد از سرمون سلام و علیکم سلام خوش آمده سلام خارجان خوش آمده چی؟ Чай. و علیکم سلام مفتیسه ها چی شده؟ چلی؟
ترى ميري أتمنى ميري إلدا باش خنا وش دابا باش نمشيكم ونوصلك دخيبرة بشي وثيقة تشكني ما شو دا ماشي ده زور خصك تشوف كتكون تستحي حالی چخ کردم ما این اینجا کچلی کدیسته دگونا شب بخیر تسته چی شده کی برا قچ بازی کجا زور کو گوداکو هم رفتن کچلی که گرفتم برای کلونایی به فکرم برای گوداکو بچه ویسیم رو هم بردارم همیجه باب میچوش نمیگه من برام اومدم آخه کدستم اینجا زمیره سه درستش باید رفت گفت خانه مهمون اومده کن زمیره فکنی رفتن گفت خانه مهمون اومده برفتک بعد ما افتم خیبت کروتا بود کدی با بدرو مالی گفته نمیدون مکه برو بسید کده بشی چون همه جرا کلم که کده بشن کیه میگیر محمدی صبرینه میگم سحری همینجا اومده بودم دویدنی 3 کروب دویدم تمام دیگه نتونستم دویده اینه مردم دویده استیانی گرد کیره میگی محمدی توبه کیه زمیره میگه نه تو محمدی میگه همینجا دویدید ها همینجا اینه استادیون کلون ایهو سنوقتیه همینجا ده ایده سیت زمینه همه کرمیویه میگه اینه سهر پر جدا آدمو میدون سبرینه ما اومدم چند کس بود کمپیرکوی پیرا میدون نه بگده میدون بگده اینه نه وقت یک تا اومده استیان کمتر گوداکو کم میشن که بعد کلانو میان دویدنی گفتی تبزیش رو شکل اما ها ایو همه خیلن کن چقدر
مشق میکنن و میدونم خیلی نازم اکمرم گفتم سحر قطی بیام بدم شاورما کوروی کدام اومدم دویدنی که خیلی سک دویدنش هم قیم بود سک کروک دویدم دیگه نتونستم خپریگالکا پریدیم پرخی باز بود استونکا پریگالکا رو آوردم گفتم یکی میپریم یگان تایی ممنونی برای اونا سولا بشی پشتا بزن خیز جان دیدی آنجا کمتر دم بگی میریم اوزی ای گودا کم میبرون در خونه میگه کمتر بشی نه هوا شمالا که زور شدی رو بینی در اختا کجا میدیستی برم اصل میخوام بعد میام که مالا برم اصل خونه خونه ما اصل خونده بابا اومده بودم بیرون اصل قریب شون شد به خونه میبرم اما مالا حالی شونده یک ساعت دیگه وقته مالا میگه ما بایم شمالا هوا سلقین هوای سلقین خوشوا هوای تازه خیلی هوا رو خدا داده اینجا قطویستون هم نمیشه کو قدم بیر نکو گردیم روز خونه ده با هر روز هم نمیبریم پرگولکا خودم توقع نمیفرم گودک نمیگم برویم ای هم نمیگه اومدم خوش اومدیم به پیتر نمیبره یکونجا که نمیدونم اخی چون پیتر نرفتم گرمی و غنیمت ها نگین اینجا همی زمستانش بسیاره چیم وای گرمیشه همه یک دو روزه هم باران باریده است بود که با این خیلی درست شده افتاوک هوای نقص کدگی لایک مون نمیگه من گفتم بفرم بیاد همین زمستان بخت و بهت خنکه برف میبره برف اونه میشه ولی ایش اونش که با میبره خیلی ترم بخیر بدویده کرو ترم بخیر بدویده کرو کی میگه ای پیتر مختصم کن Oh my god. تو برانس چی ای گنجه خوش رو روید کیرم مگه این گنجه خوش رو روید نه نیست نبود تا گرم گنجه خوش رو نگه زمینه دیدمش نمی
خیلی بالا را نشان میدیم. پیش خونه رویم چی مونیست جون؟ آستا کم در دو جشنیم به خونه رویم. اینجا در پروستا کچلی کدی سبدون برای همون زمین. بود کردشتی. خیلی افتر میخواد پیش خونه رویم کجا؟ زبالای کمون میگه. سمکا تا گرفتی جا؟ تا آخر می نازی میریم که طرف خونه. دکی رفتیست در ویدیو نمیگه یک جام دوری یه ویدیو خود من حالی میدونم نه حالی بطرم مایل خود بردو رو هم کرد شک نکده ها نه مادم 65 نشک بوده و یک تین خیلی پروسته رحمه لایک همون تماشا کرد پیش خونه پر کودک خم یک سلچه کشته میشه ای مکتب رو اومده مینه چه با یک مکتب که بیت که ماشین بودن بزر دارم بودی هیچ کاری حالی هم حالی با میدارم پیش خونه پر کودک باز یکم سکمین که خالیش باشه هم جگ در پیشی نمیگم اسمی زبا yardım peki. Gecede bişineyim. Yagan ustalı ben skoleki bişineyim. İyice hem kaba avaz budak ki. Onu bilmek için. Rahmet mekan. بس بگم آمچه میرم میشنم
آواز اینه که آواز کودک که آواز کودک را تخت میکنده عجبی آواز جا آمده подписать карту поделиться картами благодарим رحمت هیجا آمده ریسکی باشد که از اونجا میشنیم یک اونجا رحمت برای поделиться ای مرا بتیسیو نه پیش خونه آمدیم به شوخی ها بذار باباش مون دیگه اینه سلام علیکم نگو رحمت بسید شکل حضور میگذارم اینجا هم کپوری کودک که البته به پرتون با دو طرف детский площадка уж пригодка идешь хорошо ну это че не я куда кому могу сказать رحمت می نداره هیچ کاری نمیکنه Аккуратно качели. Я бегу куда по колонну, не конечно. من رفتم شما شده سخته من شما دیم با بیوی اول موده بر وقت شما 21 و 17 روز شما با فکرمونه یا 21 16 هم tam باشد درست انگلیسی رو میدونی من با 6 minut پس شما خیلی شما تو نبخونه همه حالا ما در خیلی وقت 1 ساعت دیگه قریب وقته از ساعت هم میگم چنده از بینم 14 ساعت میدونم 4 زبانه ماشاءالله بهترین انگلیسی رو فراموش کردم چرا فراموش کردم چقدر دلکی که ایرانی افغانی
راه ازت الو السلام علیکم و علیکم سلام خوش آمده دادر جان علیکم سلام خوش آمده علیکم سلام سوزن خوبه دست پلاشت کرده این موقع پر گوده کرد در یک جای به آواز بده گفتن یک جای ساز برای یک جورا نشان دادن به اینجا آمدیم اینجا پر گوده خوش باشه میگه یا برای ما پیشه که پدیزم اگر ما بشینیم بگه هم ما پراغولکا در بیرن دوتا детски площадка اگر هر دوش جو که بوده که همینجا تا ناز بود ها هوای هم میگموخی همونجا زور بود رفتیم کجا جا جای زور بود که همجا هم گودک بود و کمتر با همش رفتن باز پیش خونه پیش پدیزم میره میشنیم اینجا با فکرم با آواز کم کمتره که کتی بچه کلیت آمده خب نکدن گودکان اینا پیش پدیزم اینجا در استولکه در ایجاشی دختشته و سنگشته از ما میره میشنی هم قبودک بسیار های پوار که نه یک موهای اخیه معیده حکه برای هوای ها یا بسم الله خواهی کجا دا بشینیم با بودک چودک دا و پره مونده ای آوازشون گریخته جا اومده اکی جا هم درخته کارا نشون داده میشنی معیلش روشم تا نخونه یک موها معیده ها
بس هم رفت. نگه هم کودک مایده که میبینیم من هم حواس کودک مایده میکنه. از خواهرم اومدنیه من گفتم بیار دختر تمیاره نمیجا قطیمه میسته مایل میبرم نگوش که گفت سه خدا نمازتون قبول کنه تای الله بیبی. نگیم بچه مایده با آدم حواس میکنه کلاش از دختر ما دوست داری میگه میگه که تو دیگه نمیزیبت دوست داری کردن کلام شدی گل بیبی رحمت گل بیبی بچه مایده زور بوده زوره کودک مایده زیغ نمیشه اما کلام شدی دیگه کلام گفتی شما دیگه این چیزی اوقع بیرون همه بروی بازی هم نکنه قمی کچلی پچلی تمام بوده که مایده خطی بود دیگه. سلام و علیکم سلام خوش آمده مادر تاجیک سازن سلامتی خوبه رحمت ای подписчиков پیچوش نه نمیدونم همه یک اومدن با هم رفتن شما در همی کنکورس اشتراک کرده به کنکورسی نوشته سبود کو کنکورس پخت و پزای خانگی تمام شده باشه همون کنکورس یا حالی جنبست نکردی ای افیل چند ساعت هیچ نی تمام کنه افیر نمیدونم که چند ساعت همی رفته ایسته من دیروز یعنی بچه همی گفتم فیسبوک نه پاسپورت اسکن داره پاسا بیا نویستانه که ما زو قریب نزار شدم لیکن شوش تک دیگر کنکورس تمام شده باشه یا رفته استای هولیا زور میای نه و یا پیشچیک ما هم یکم کنکورس شونده ایش و یک کدام نوشته و کدام 550 تا آدم اومده بود بعد پرس موتروش هم زور شدن ویدیو ما روز زیاد میشه شاید توضیح میکنه همه خیلی یوتیوب نوشش هر روز مرا هم خیلی توضیح میکنه 5 تا 6 تا ایفی رو جمع کن همین دختره که کارده تو بریم که نقص ولی ایمورا و کلان من باید تولد کنه و یا گرجنی نیستن ویرم پگه بود میشه نمیدونم مرا همجا دکه همه ده کمینتر یا پمینتر کده ده چیز ده کنکورس که یکی یکون چی میبرم گفته تقدیر ندارم یکون کنکورس ده نبریدم برای هوای پرسیدستم یکون فرزند تو نه رسولتی بود
کار داریم وقت نیست دیگه. ها زور همی کار میکنه با نغزه چه من میخونه شده در خونه آدم زیغ میشه کار بود دیگه. ساعت نزدیک شید نه ساعت هم 2531 همی روز 38 همی روز شید نمی قولی ای کجا نزدیک همی ما هیچی ساعت سوز ندادگی تو نه برات فقط ساعت ما گرفت با همی یک دو روز شید 2 روز 3 روز شید نقص ساعت دادسته قور ساعت هم نمیتیاز دیونش دیگه از روز دوشنبه میتینده ها زود نه میتین اینجا پسو بیا ناز میتین ها یکم فرزند زور و خدا خدا من عمری در زشتی وطن صحت کلام شده میشود آیسته آیسته آخ همیشه آسته آسته که چون جمعش کدستی سلام و علیکم سلام ماما تری بگید یخش اومدین جان رفتم دخانه بکشید باز میریم خونه دا چی گپه کم تر همی هوای توزه بری نقده بشنی یپای اوسا سیلکا مونده شویم اکه میگه بشوین یارم بعد دستگیری میکنن 47 لایک کلوچ بازینه آمین آمین یا رب العالمین جهان تشکر سیزن هم کسی اینشان ساز باشکر همه شما سیزن خوبه سلام علیکم سلام و همه به چه گودک شوی کدسته خمشک برامد ای اصلا چیکار میکنی بشکر ریسکا چیکار بکردن محکمش که بیو یا جو قرمه میشه خیلی ما هم نمیتونم باید دست می تلفن قبلگی اعلان مردم افیر بیاین افیر کی؟ افیر خدا بود شد نمیشت مردم افیر بیاین چی دکن محکم شد رسول ناز گرجنین نیست به ادمی شما 10 فرزند دارین ای کجای 10 فرزند یعنی یک ترکه دیم 12 ساله شید نمیدونم دیگه نیست 10 تا کجا
خیلی آوازتون کودک برای هوای گفتم ای آوازون کودک نه یک تا فرزندک دارم خواهرتون که بیا خواهرم ماهی دیگه 17 در نصیب 17 در بلیت دارم ببین رفتیم استراحت باید دختره بشینیم اونجا بخوش رو چی میگه باید دختره رفت ایسی بشینیم یک های زمان شک بزار باشتون شادمان دل میگیرد زوری دستتون گشته شد که بزاره پشتم هوا خنک ها همین جدام ساقین شد هوا کم کم خیلی خنک رنگی خیلی بس خانه میداریم چون فقط بستیم با خانه داریم این کودکا را بی اگر اقا گیریه میکنن کلید دسته جون ها سلام و علیکم سلام شما ده 49 لایک رحمت برای لایک کن کلوی ها زمین گره میخوره بازشم خوردن نگیره
بگوش ما را میگیری. این داشتن سرگیریم بعد نسیم. با فکرم یک شهر فرزند داره نه. نه ستنگ. السلام علیکم سوزن خوبین همه. خوش اومدن. خوش آمده. ساز ما خدا شکر همه شما سازن خوبین. بینامین رحمت автомати چیز که خوش آمده نه لایک ماندن یا نماندن автомати چیز که می لایک شام بمونیم با زور می شود. سه زور کنید بیب السلام علیکم. اینی اپای پیشه چه ها پاپوگای درچه یزنا خودتون هستیم. ساز خدا را شکر همه شما سازین خوبه. Ясно было. Yenga yaxshi. Bibi gul. Yak. Черт, دیگه میشه. اینی تو سستونو میگیره مسید کجا Rasul kandas kati خدا نرزد جانب کلسیت
yattı. Herkesin ne to زمستان طغوری میشه میگه. Benimle diyorum ne terimi gibi. Efendim Mert'e çizgi zengiri kudaklı benim. میگیرین میگه بیگم ای خط یا بودی کامنت ها زمستانم اگر حالتون نپرسیدم اگر خطا گفته باشم عذر بریم خانه جان بیا خونه درویمی برم که بشنیم تا نامید شما السلام علیکم و علیکم سلام تا زمستون دیمونه یک تایم بینامین آخی کندای گفتستی کندای پندای گفتستی Kapıgay faydalı kız. من کلیکمون در جا کنم balkonda bir şey. چیده؟ ایوه بگی بر خونه برشای بالکن پاپوگایه بین اوه چیزی نداره با فکرم برای هوا پیشک تا ندیدم پیشک پیشواز میگیره یکم 50 لایک رحمت برای لایک کن در روی میکنم یکم پیشک میگه پیشواز گیری خانه در اومدم
بعد پاپوگای خانه جان بین آو نداره چیزی نداره به فکر سایرت پیسی اوقاتش تمام شده بتشه چپش دکو ویوش ببین یعنی برش خانه برشه نه مونیس یه بار بیار جان پاپوگای تمجه بیار با بر شده بیده کده پاپوگای پیشه که همه چی داره این زوپر که خونه نسیب نمون پس سم میگیرم تو نکنم 51 ملک رحمت جلک پیش سلام به همه و علیکم سلام این نه پاپوگای این هست باشه کچم علیکم سلام کسی خبر گیری نگه مونیس دادت نویس بگو خانه در آمدیم جان کمیتر من همسایه محمد
هم ریخت. مونیس بر پاپوگای تپه ادمین من نشناختی؟ نه نشناختم اداخه نام تعلیش کده چون نمیدونم یکم برده اینجا بفکن دستم بینه مونیس جان بر ایده آوازه ماشینه تاخ کفشی ترسیسته برشم مونیس خانه برشه که جا آواز ماشینه فهمید ترسیسته ای بفکن من استاکله نه همین شبکت یاد فهمیدم تو همون باشه با نشناختم بخدا سوزن خوبه بینمین ایره بی آزاشم با شرکی آزو آیناش در پیشش پیشک پاپوگای گفتی با ما گفتیم کی باشن یا یکم بردستم در افیر پیشک پاپوگای در مفتمی کدومی هسته که من رو میدونه پیشک پاپوگای مورد بازی میامین برده خونه بیست یک همون کانال تونه یا که کانال تونه نبوی کدگی همون کانال یا نام شالیش کده سکنه نگذار همون کانال تونه یا نام شالیش کده مونی بر دست کیره گوشو مکار کده اینه شرگی آزوشه نامشه نامشه برای نسکی هست خب ویدیو هیچ نمی پرتای حوزی رو من نمیدونم برومدیسته چطور ویدیو تونده ات پیست سنه کده باشم کانال تون ما کدگی نیستم یوتیوب یخی وقت همه خیلی میکنه که آدم را ات پیست سنه میکنه بینه مینو لیکو میدرم با کانال تون میکن کوی از فیلکای کانال تون مونه مونیز داده تا نویستی که آمدیم جان ها مونیسه بیار او تلفن مرا خدم بگو نه من بلوگر نیستم شکر خیرت خلاص شده یا پرابلمه است که هم بخدا کاری سوز کده ایجیه عصبات مونده میشه
Gene jak soluç. Bak yüce şirak подписчикотун ҳамун каналту наёхи ё дига ҳаёзӣ подписчикотун ҳастан ҳамаш чӣ ба бас карди соататун қинаян ҷамъ кунӣ соата бароям ба фикрам басш кардам соат некин беҳад қинай ҷамъ карданаши бовар кунӣ як рӯз метия 10 рӯз дига мегира саатура раматишти хелаш ка ягон видеои чина партои баъдам хе мегирезан одаморо нафаҳмидам ки дар эфира худо тиҷи ҳама ҳамиҷа будан рафтан одамои қаш эфира 2 соат шидина дар берун будем хона дуромадем ман фаҳмидам шинохтам ай суратак лайка бимон ба ҳар телефонотон будроен лайки бимонем одамо ҳама рафтам ба фикрам қариби намудшон шуста аз даҳмоне ки мазона нагуфтем 21:17 да мегӯям нав 21:00 шид соат ба пеш
پنجاه. زور کدی شام شد خبرم شما بخونم تلفنم خبرونم بیسته بعد قبستم یکشی میفیره همه شام خانی رفتن آدم از این ازانم میگه جویلک بکن میگه گفت ای آدمای مهمانای ویا سلام علیک کردن نمیشه خدشو نمیتونم لفظ شما گفته نمیدونم چی نویست کلوچش دادم اینه مادم این آوازی از اونم میگن از چشید کوبا برام از میخیزم خبرش مونم تورات کنه نمازتون رو بخونه تلفنم اونم بست همیجه بعد و با میون گام میزنی
ما رو معرف انور بکو کی باشه با من تلفن این بالکن دا میمونم میرم نمازم میخونم. این آواز اذان هم میگن کم تا یک 21 17 در روز مده اذان. هر دی کانالاتون دا با کلوش دادگیم ها اشتم اشته
قبل دوستم حلال زوره. سلام علیکم همه کسا خوبین برادران اپاها عزیز و علیکم سلام. ساز خدا را شکر همه شما سازین خوبین. نسته همه رفتن آخه نمیدونم. من رفتم نمازخانه مدر اومدن جواب ندادم. هیچ کره به فکر مردم هم بر اومدم اینم یک شما توقعین چند کس اینجا سلام و ده ندیدم شو نه اومدم پیش تلفن. منم در اومدم. سلام علیکم و علیکم سلام. صبر شو اومدین از این کلشتان میتیم کلشتان تونه سازه خوبین انشالله. ساز خدا را شکر احمد خواهر جان خودتون سازه سلامتتون خوبه. شکرانه الله رحمت سازه خوبه انشالله. سازن هم خدا را شکر احمد سازه بچم گشتی هم کار کده جه کار شوندن جه سازن گاو میزنم هر روز خود شد. شما همون صبر برنامه کانالش هوایه به انگلیسی نویستگی بود نام کانالشون یا دیگر صبره.
درونی تو هم صبر شدگی نفر شاید bir şey çekeyim dayıcım. Şişti. Mada balkon torikayıcı. Ne ya? Damaskoya. Teciden işte. ساعت تقریبا 2531 ساعتون. حالا یک جور خیلی دیگه هسته. اما محل خخش آمده. در پناه خدا باشه. خدا نگهبان تا باشه.
آه افی رفتی سعودی. Такого махнату. Да, хона даем, махона друма. Ба балкон штаким. Ҳавои тозада. در جنگل زندگی میکنه. نه یکم اتاج داریم برای همون بالا رو نشون میده. جنگل نیست. پشت خونه مکتب بیام. مکتب просто نشون دست توری کوز. همه جو درخت کو اونجا بسیار. شوخی میکنم ساعت بچید. نه حالی ساعت 2538. دمی دوشنبه. نه مسکو دیما. انشالله بود میکنه ساعت. نصیب انشالله است همیشه. شرگرم شما که آستان گرفته. نه ساده آوازم کن. گرفتگی کن. نه ساده آوازم. Beginners first talk.
مایلش میمونم сообщество. Я так ягон видеом силка яму читона. Видеото намоне. بعد یه فیلم میدونم سراغ сообщество میمونم تو. سویتر گیرم کنن سویتر بیر. اوکی. اما 2010 کانال کدکی. منم 2010 ده. وی کدکی بودونه که من پیش نمی بردم. من نامی بگیم ماهی январ بود یا دکبر کانال پیش بردم. ویدیو پارت افتم خیلی. شما خونده آمدیم. ما هم خوندم. سابینا جان خوندم. مدام جشیشته. کد دادم. ما کامو خوردم بیرون برآمد و هم قد دیگه نمیخورم که احتیاط کردم که باید گفته بعدش دیگه نمیخورم. من 2 ساعت پیش خونده بودم. شما دمو که بر وقت میگن از اونا دمو همین روز باید بود 21 و 17 از اونا گفتن احتیاط کنید. احتیاط کردیم که 2 ساعت فرمان حالی هم افیر رفته است. این روز افیر نیست اینجا. چند ساعت شد افیره 2 ساعت و 57 بازی میفیر بشه جمع کنم نمیشه. نمیدونم خیلی کشونه همه هست. کشونه نه بفکرم فقط افیرشون نمیخه به آوازن کو افیر هوی میتینو آواز ندارن. بود چی میگم بیادم من هم افیره ویا میدونم بسیار وقت باش نیسته تاجیکستانه آدمش نیسته می نویسنه که خیلی جواب میتینو همه میرد میبید. من هموز وقتی نماز خونده رفتم گاو نزدم هم معرف هیچ که نبود پای آرزو نکرد ویارم هر روز میکنن افیر کو ولی ممکنه که هوی میتین افیرشونه ویا بسیار وقت تو سهر هم میسته افیرو
امروز خالی. امروز خالی. ولی ممکن میکنن بچه هایش سلفا بودن. ها نامه چیه؟ نامی کی؟ همیشه من نمونه شما با ستاره نامه شد. سوال برای این سوال برای هر ستون میگه. سه دختره گفتیم. شکران تیجی سبرینه ستاره نیستن. شکران نمیدونم و اونم یکی بایم افیر میکنه. همین کار ده وای کار میکنه کو دیره کار میبره. نه ها فهمه میخندی پشکه. زیبا نیست نمیخوا خواهری من. دینا یک تشنگی تجمع افیر کن گفت شکرانه عصبش ویران شد. نه وای شکران در عصبش وای میشم. ویرانش یک قگب در نمی بعد در عصبش خیر میگه. من میگه آزاد گرفتگی شیر بخه نمیدونم چون آوازم سوزه بخ. عصبش شکران ویران بود. گفتم با تو خواهر داری. منم خواهر دارم یک تا خواهر دارم. سبرینه هم دارن خواهرم. گفتم من جاده زور 14 ما یک خواهر تو دختر. همان بابا بلاگیره میگه سبزی نداره. من تو در ندارم. ما 4 کسیم کلانی ماییم. بعد دودر با بعدی دودرم خواهر ما با کنجکی دودر سبرین که خانه در آمدم. نه ما در خانه ایم بالکن داشتگیم در ترزای بالکن خیلی تلفن ماندم شتم همینجا در گاوزده بالکن ما رنگی بیرون سالقی را که ترزش بود. چند ساله کی چند ساله فهمم.
بخدا پرتوین نه yakın ete gidiyor partoyum içine bir şey. Kameranın ismi. خیلی kamera. زرنگ موضوع بیارم که موشک نه خب موشک نیسته یک اولی روز هوا ساخته چه نمیدونم یکی پیدا میشن بعد یک چی از تایکو میمونه کمری گفته نه کمری نه اولی نیسته میگم که یک وقت هوا گرم بچه و میشه پیدا میشه و یکو یک چی از دود میکنیش همه را گیران میکنی دود کدام ایسا گم میشون اولی نیست نکیم خب شیشتی انچو تا نبرومده سینالی گزدنی هم خالی میگیرم و ای فیکس پرایس هم میفروشن 70 روبل چون درست شده و دوره 20 رنگی سپیرال ایکو میمونم شا گیران میکنم یک تاشم خمیز خب خموشه که اینجا کلان ها نگی گذاشته این کنگه من در خونم باید بازی لگه من 5 گرفتم زور خموشه جمع کنه بیاد درم خموشه گفت همه درسی سانه محل رفتم تو دفع محل با بیا این خط خوبای خوش رحمت مادم خوبای خوش درسی رسم فیزیکولتورا آسان زیبا کانال منم خبر گیرید خوبای رحمانی کنید بتونده رحمت شما سپرس میگم این شب باید خبر گیری بگه کن رای خوار به حضور کن سوال کسی بسپرس
یک گفتم صاب نداره. میخوانن یک آنجا ده صبری نرم میگوی میخونن یک آنجا ده هر دوتا که جا میخوانیم با اون هرچه نمونده دیگه. خوندن ما فقط خدمت شوهر کردن، رو بچینی خونه اوقات تیار کردن. سلام علیکم و علیکم سلام، خوش آمدین. کلشتون میدیم عیدمی زندگی بگیم کار بار خانش هستم. لایک رحمت برای لایک تو. پس دشوی نگو، پس دشوی جمعشوی اوتی کردن. کردارم کردیم ساز خیلی بقتی گودکاش موندیانشه خوندنی. خیلی بسیار میخونم. علی و منوره رحمت برای لایک کن. منوره خوش اومدی خواهر جان. سوزن سلامتون خوبه؟ صبری نمیخونی یک آنجا حالی من دختری که میخونم تاجیکستان رو میشوه سپید میکنیم ولی خوندنم فرزونه. اکیسی افیر سر دادن فهمو رحمت شکر ساز و یارم افیر سر دادن. چند قشن من افیرشون رو وای نمیکنم سپید نمیکنم در اومدن در این روز باین افیری خیلی بکشم اگنی یا بیستم خیلی رفتن گیره خیلی میدره میفیرش فهمو رحمت شکر ساز. خداوند ساز باشه نمه وقت سه ساعت کنید بعد کشه 3 ساعت و 13 شدی نه افیرم بمونن تا سهر اما میستم بزوکنم هم ما میپره میرم ولی های میفیر خیلی اپره نوستنام صبری نه خبر میگیره نفیر شونه خب بستیم با بیو نفیر میستم خیقه شب شد که ها شب شد سینک تاریک میشه ساعت ببینیم کنی چند شد ساعت 10 شده 22 4 ساعت حالی هم قوای نیست نه اسمونه بینی خیلی جلام بگیرم که دیگه حالی هم تاریک نیست
ما با 12:05 ها یعنی من ندارد پرسته گفتم ها 12:00 ساعتای شما در تاجیکستانه ها؟ قد ساعتای صبری نشون یکم به فکرم بیارم تاجیکستان قدی ما در کنده ها نه از خیلی تاجیکستان در باشه زور گفتن میخونم دلم میسد معلوم ما در گفتن ساعتی چنده 23 و چنده یک پروگرام امروز کچت کردیم از اون میگم پای فیلم میدارم معلوم بیا مهمونی نصیب تاجیکستان برای میره مهمونی باشه شدگی هر خون گفتن تا سبلا جون بیرحمانی خوامری الکنی رفتی جبالو işte برم پیش بزرگ سلامتون دست میکنم رحمت برای دستگیرم میاد داره اوکی آه ایمو داره نه نداره ایمو خیرت ایما رو نظرم نمیگیره ما واتساپ داریم بکن توبه ساعتين ما بيرو ساعتين شو چی Telefon zaryt się brada zarytną listę. Chyba jakoś. اصلی وطن های کجاهای اصلی وطنی کی؟ ای تاجیکستان مخی
فهمو یوانی وحدتی کدومش؟ من خونه پدر و مادرم یوونده یا خونه شوهرم شهرده دوشنبه. پدرم وحدتی مادرم غرمی. ای جگری غرم. معلومه یک گپ زنید. بچه رنگ یوانی گپ زنم. ای دیوان کلان شدگی نیستیم راستی. یوان دا بگیم امی یک 5-6 سال شد زندگی میکنم پدر مادر. پدر همشهری. ها شما ای وحدته یک جای وحدته؟ پدر من خونه پدرم هستم. باز просто موقع پدرم نیستیم جدا شدگی نایمودارم. وای دا بدن. طرفی وای دایکو اوچ قطغان زفرآباد. انم قشلوق زفرآباد دا بدگیان. همونجا ما زندگی میکنیم. بعدا شهر داشتم پدر مادر بعد شهر دا چند سال زندگی کردیم. بعد یوان دوازی خونه. فهمیدگیم فهمو. من خودم تو صنف سیمی همونجا کلان شدگیم بگیم. بعد شهر دا هم خیلی رامش جان دوستم. وحدت مای بابت ها السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دکانه جان و علیکم سلام مدینه جان خوش آمدین. سوزن خوبه؟ من خودم صدای وحدت ها زور شما مای وحدته نه؟ خوش آمدین همه کسا بگیرین لکی نمونده صبر سلامونه شیرینی وحدتی پجانی دگانه من از وحدت میشم. فهمو اگه جای وحدت نشه پیش خوش باشه نتیجه رو میشه. تلمون ها فهمیدگی موجو کدوم یک تا امو هم سودا بدن و راستی چند سال شد وحدت رفتگی من تو صنف سیمی همونجا کلان شدگیم و بعد شنبه دوم نمیخواه بگیم
Minka کپسن چی کپسن یک سامان کردین سری میمونم مدینه جان چند سال شد من وحدت ندیدم اسم داره چیزی دیگه خب اپا جان میدونم شما را بعد یه فیلم میمونم اپا مدینه را وای میکنم سهر میمونم شونه برای فرخوری و چی باشه برای رامیش جان روشن کانال ما رو خبر گیرید شما افیر نکردین سعید دادر جان راست افتیسه بود افیر دارم سعید من دوتی هم شد که دکانه چند ساعت ماند ساعتم 2531 شما ساعتاتون بود کردین دیدم در اول ویدیوتون رکلامه زور خلاص شنای ساعت جمع کنی نه نه اپا جان نه اپا جان کنسل بود 10 مینوت ها فهمم من انگلیسی خوندن نمیتونم منم انگلیسی وحشه بومبا تاجیکشه لیلی میخونم ادمین که صبح مایل میمون من اومدم با خوش اومده بود کردم منیتیزیت گیرون پول اومد دوست زور این روز لباس بشته بود با جیب سلام به همه چوچو دوست نمیگه و علیکم سلام خوش آمده به شوخی پول اومد دوست نقص خیلی پایان بگذارم دیگه یک هزار و چند یه 1400 подписчикому какой саат ухи гап да просмотра видео не мама جان چرا شدم سلام و علیکم سلام خوش اومدین مشه سوزی سلامتی خوبه کم نما نمیتونین دیگه ایفی رو دم مدینه شدم جان خوش اومدین میدوید که یک دستگیری کنه
زمان شما من یک جو میشناسه یک کمبور فیری شما در اومدم نه یک تا همین مشرب بود دایی فیری من چند بار در اومدگی همون نیستین شما مشرب میدید یک دخترک بود برای هوای گفتستم ممکن دیگری نمیدونم میگه 2 نفر شبیتون میگه درکم کم نماشته من نو در اومدم ها اگرنش ما دیگرین وای نکیم در صورتش وای بود یک صورت دختر موندگی بود من خیالم شما هوای نو وایتونه главнитона алиш кардагин суратча маша серияи нав кар мебарояд мадина баҷон ҳамиҷадаем ку пеш эфир духтарода будам як 4 моҳ шуд роям ман ай аввал суратам ҳа фаҳмо шумо значит дигар касин деве баромаданги эфир рафтестай тамошо кунед не охихташ датаро хондам омадам худо қабул кунад иншолло қабул мекунад майли хай шабои хуш шумода лайк мондам мебароям майли хуш омадем бо биёен маша 1 минута хондем гиҷоя мебошед хеле шид ку маша серияи нава чӣ хеле 1 минут ман ҳоли нахондам гуфтанам салом ва алейкум салом хуш омадед исфара алейкум салом сабринка иншалло қабул мешад омин
خیلی سلامتی ها جان. ساز خدا را شکر رحمت شما سازن خوبه یا رب العالمین. رحمت شما دی هم رفتن مردم خوراوی رفتن صبح نیست رژینی هست نمیدونم سبینت هم خوب میرفی رفت سبرینه را فکرم آقای رحمانی افیر کش آقای افیر بکشم همه شبکه هم رفتن الکنی معلش اومدم خب رحمانی خیلی در پناه خدا باشه دعا نگهبانتون باشه شستیم لایک رحمان برای لایک
Assalomu alaykum. Va alaykum salom. سوزن خوبه؟ ساز خدا رو شکر احمد. سلام شستیم لایک. و علیکم سلام. رحمت برای لایک. زنده باشین. سلمان باشه. شما لایک مونین کامنت مونین تو کانال. شما در کجایین؟ در خونه ایم. در کدام شهر؟ اگر بگید مسکو داریم ما. خونه در بالکن داشتم. بهترین رحمتی کلام برای دستگیری سلامت باشه. همین روز کانال شما با صاف ساموندم. ها زنده باشین.
گپ زنه چه گپ زنه باز مکش میفیره با فکرم یا بزوگ میکنم میسته یا میکشم چوکت انسان ظرف شد یا خود اومدم نویستگی تدنم من ناموز خونده بودم نویستین شما خونده بودم اومدم که رفتین نیستین نویستین برو اومده رفتین شما جان من تربوز تو تسته بود سر شد دو رفت دقوه زمیره که جوشی دیگه نیومد چی کار میکنه شما هیچی خونشین من کار نمیکنم اینجا کاری خونه پاپوگای کو پجان خونه دایازینه در بالکن شتکی موز خونه میدرم امجا هوای تو زده شدم فیزلم کشم نکدرم بای خونه هر دشته خونه هم پاپوگای پیشک همه خونه ده خونه در اومد استم خونه هم تلیز موندگی سوید کشتین اینه ها پیشک چه های سه گیرم کنم این خود استم این پیشک سه گیرم کدام همش بدور شده از پیش ویش میبرم تا پاپوگای خواب بودی بیچونه را بدورش کده این هست این پاپوگای رو سرش شوشته نه آینه چهارش همه چیزاش خطیشه دیدی شما اینه آه بسترون دمیشه اول ویدیو کدگیم نصیب اگر باشه همه پرتمش ویدیوشه
شنیدی زیادتر. خواب بود سویت گیرم کردم که همش بیدار شدم پیشکشم پاپوگایشم همش پاپوگای آخه یه چقدر بیرون در بارونی میرسه که تنها شونده بعد هم خیلی یک وایشون میکنم با بارون اینطوری سرش باریدسته دم دوری خونش میمونم او باید طوری سرش خیلی چکو های دوش میریزه بگیم هم خیلی رنگ بارون شامپون قد دیشتن ها شامپون خده همه جای سروش دنه و می قناتو شکو یک شده خیلی آب کدم شامپون ها بعدم ترش ریختم و بولش وای کردم آب بارون پرده سکم خیلی صبحون قد شامپون و قپیدن همیشه تنشه وای میکنه چی میگن؟ کت میزنه بعدم خیلی داره چی آب کردم شامپون خیلی او در تنش خیلی ریختم و بعد ای بالا آب چی کردم تازه میکنه با تناشه خدا من باشه نپجان همش مرم در پناه خدا باشه کاکا پیشکا بزرانم پیشکا میشویم سرشه اگه ده تیز نیو خیلی میگذره بعد وای میکنم میشوم سرشونه خیلی بیچارو فقط در درون خونه و خیلی بشوخی پیشکا میشوم سرشه پاپوگای سرش دیوناش جنجیلا خوش خیلی پوزی کدشته تو با پیشکا میشوید ها اگه وای پیشکا نشویم میشه وای خودش میگن میشوه کو دست روشه وای میکنه اگه میشویم شه خیلی وقت خدا جنجیل کرد بچن ها باز نپیشم بستم نه ها بدرش کردیم آخه دیگه هم خلقینه میشه اینه شیرینی و شاین هنده برشه کشو شیرینی میخروه این سرشون تازه اکشی دروش چه چرکیم موقع پیشش
خب پیشکو میشوام پس روشون کن خچون نمیدونی چرا شدی با مامیگم بگه قبل موشم داره نپاشه نه نداری که باید چیکن چون شبشون که بدو چیکار اوزی پاپوگوی ای سوما وای خوب دخی به دورش کردیم برای عوضی بلوشه میپشونم خوب میکنه свет киштаги буд ман дар балкон будам омадам света гиром кардам бедор шид ягон муш қанақати пишак бази эдафш кози ҳамаш дарду сара ё муш намерасид бо фирдон 400 просмотр гирифт намедонам оля кира бикаши ба маълум меша ку просмотрош 4 соат шидина эфира ровно 4 соат бикашим шахар хори мардумак пишак дон красава як бикаши искават кун мекашим сообщество мондум аз шуморо пишакча грех ҳолиам накуштед не накуштамша истода иҷа зоопаркай ҳо ин айёш дар иҷа қаторак истодаги ҳама чӣ ҳастай саид нестай дур омада буд эфирда шумо вай рафта будед ку гуфт ки 1-10 минута эфир кардам куштум дара
کنسل رفته است اولی فرشته نمیدونم با فکرم گفت کشتم یا 10 minut کردم. آخر sama sama чисто. Просто привет. О, بیا یک میمون داره میتیم وهم بچه همه już روزی درد سرم باور کنم پیش قدی پاپوگوی افیر ناو سر داد با ناو سر دادن افیر شونه چه خیلی کم سر توجه توی چه صبر نه تل خوب میکنه بخدا چی میگه صبری نرفتی افیره بکشم خیلی کبرم افیری کی بدرویم چه خیلی کم سیده چی که پای سوسی قبو گردم افیره دبو مایمونم میگم سیمی که ساز میخوره من ناو اومدم خوش اومده نکلشتان دادم کی جو میره مونی صدا نیسته مرحبا یک صبح میمونی محل میمونم پگه
میشه پگس یک تا ویدیوتون است آپشن اون سری آیت اختراع که گفتگی مدینه رمونم بعد یک 2 ساعت 1 ساعت گذره با شما میمونم دامو یکون وای ویدیوم دا اول افیر کشتیم یا دام تاگی افیر سیلکه ویدیوتون بیارمونه یا یکون کامنتاری مونه ایتون نبرده بینم بعد میمونم تو نچی بانه معلش برام در پناه اخته باشه اختوانی گبان تا باشه مدینه ولاگا میگه ده پجان ها گفته بود که سریع ویدیو مامون میده افیر در اومده بود تا کامنتری می نویسه میشه معلش نویسه برای اول سحر امرمونم موزی یک استیکر موندگیم همچه بوده کازی که آرام میشه به فکرم ناشون انگلیسی خوندن نمیتونم بازی و ویدیو سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم سلام بله تایور کنیم منیم ایمان میشه یا بلاگ ساعتشون بود کدام که نقص کدام وقتا همی ساعت جمع کنی خلاص شد شما ساعتاتون چنده کی؟ 100 ظرف شد بود کدگی یا نه حالی من چیزی گیریم که حضور شستیم لایک رحمت برای لایک ای مدینه ای مدینه گیریم شده و میگم که نرخی ارزان باور کنیم بعد بیست کش همش خریدیم بگیم بود ساعت بخریم همی کنکورس کردی یک چشیدیم خیرت ازی بس کردیم کنکورس گشتنه بله خیلی در پناه خدا باشن همه اگه تختوان نگهبان باشه تا افیرای دیگه افیره بکشم که همه خوراوی وقتی خور رفتن و نمازی خفتن نخوندیم بریم نماز را بخونیم علک نی نصیب یکان روز پس با افیر میکنم خیلی خداوند همه اگه نگهبان باشه افیره میکشم